والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خدمت تمام بینندگان عزیز و گرامی شبکه جهانی وصال فارسی عرض سلام و ادب دارم. در خدمت شما هستیم با مجموعه برنامه یاران رسول خدا صلی الله علیه و سلم. البته با توجه به این که در این مدت کمتر تونستیم در خدمت شما باشیم، پوزش می طلبم و امیدوار هستم از این به بعد مشکلاتی که بود برطرف بشه و بتونیم همچنان در خدمت شما بزرگواران باشیم. داشتیم در مورد امام عمر بن خطاب سخن می گفتیم، اما با توجه به وضعیتی که امروز برای مسلمانان و برای اهل سنت پیش آمده، مخصوصا جوانان اهل سنت، مخصوصا برای جوانان اهل سنت کردستان پیش آمده و اینکه بالاخره اجرای حکم تعدادی از زندانیان اهل سنت خیلی نزدیک است و هر لحظه احتمال دارد اتفاق بیفتد. از این جهت دوست دارم مطالبی را پیرامون این قضیه بیان کنم و اینکه دوباره می‌خواهیم برای بار صدم در واقع از ایران می‌خواهیم که تجدید نظر کند در این عملکردی که پیش گرفته، عملکرد بسیار ناشایسته است و شایسته نیست و با شهروندان اهل سنت آنچنان برخورد کردن قطعا هیچ گونه نتیجه خوبی ندارد، بلکه بیشتر اوضاع را آشفته می کند و اوضاع را مشکلات را بیشتر شعله‌ور می سازد و انگار بنزین را روی آتش می ریزد. در نتیجه ما می خواهیم که ایران به خود آید و با این نوع در واقع حکمهای ظالمانه جوانان اهل سنت را آنچنان از بین نبرد. و حتی مطلبی به دست من رسیده، بعضی حرکات را یعنی انسان متوجه می شود که بسیار واقعا سنگین است و واقعا لرزه به اندام انسان می آورد از کسانی که آنقدر بی تقوا باشند و بتوانند راحت آنچنان در صدد مخالفین خود برایند، نه مخالف به ایمان این که فقط این که با شما هم عقیده نیست، با شما باور شما را قبول ندارد و در عین حال کاری به شما نداشته در منطقه خودش، در جایی که همه اهل سنت هستند دارند زندگی می کنند و کاری به شما ندارند و بالاخره دارند اهل سنت را آگاه می سازند. شما بیایید آنچنان با بیرحمی تمام با آنان برخورد کنی و انگار اینها آدم نیستند، انسان نیستند، احساس ندارند آنچنان برخورد کردن. در نتیجه ما باید بگوییم هیچگاه اینها نتونستند از این روش نتیجه درستی در واقع بگیرند. در اینجا یک پدر به قول خودش، یک پدر جگر سوخته نوشته: مسلمانان جهان، آهو ناله ها و فغان یک پدر جگر سوخته را بشنوید. پدر بهرام احمدی و شهرام احمدی، بهرام را اعدام کردند، نگذارید شهرام را از من بگیرند. این یک پدر است، بالاخره دو تا فرزند بسیار یعنی آدم های بسیار درستی، بسیار پسندیده ای، آدم هایی که در این زمان در واقع انسان باید افتخار کند که چنین جوانانی داشته باشد در این جامعه
پر از فساد، پر از گناه، پر از معصیت، جوانانی که آنچنان دارند در واقع اهل دین هستند، اهل عبادت هستند، خدا پرستی می کنند، قرآن را حفظ می کنند، بالاخره در اون چهارچوبه زندان، در اون شکنجهگاه زندان، در اون شکنجهگاهی که دارند زندگی می کنند، هنوز خداوند متعال را به یاد دارند، هنوز در فکر عبادت هستند، هنوز در فکر این هستند قرآن را حفظ کنند، علم را به دست بیاورند. چنین افرادی را بیایید از خانوادهش بگیری، واقعا ظلم بسیار سنگینی است. به همین خاطر من میخواهم این آه و ناله را و این درخواست را برای بار چندم به گوش کسانی که اهل حق هستند و حق را میشنوند و حق را دوست دارند میفرستم. به امید باز هم بیان میکنم تا شاید تکانی بخورند و به خود آیند و فکری بکنند و احساس مسئولیتی داشته باشند در قبال این همه ظلم و ستمهایی که در حق مردم ستمدیده اهل سنت روا می‌دارند، مخصوصا کردستان عزیز ما. در اینجا این است که در این نامه آنچنان آمده می‌فرماید این پدر امیدوار هستم که انشاءالله خداوند متعال به دادشون برسد و شهرم را از زیر حکم اعدام نجات دهد و مخصوصا این 4 نفری که الان زیر تیغ اعدام قرار دارند مثل حامد احمدی و بالاخره اون 2 تا فرزند دیگر، 2 تا برادر، بالاخره اون 4 نفری که الان حکمشان صادر شده و قرار بر این بوده در این بزودی این حکم را اجرا کنند، مخصوصا من درخواستم این است که هرچی سریعتر به خود آیید و اون جوانان را بالاخره به این وضعیت نرسانید. یکی حامد احمدی، دیگری که فرزند حبیب الله می باشد، و جمشید و جهانگیر دهقانی که فرزند خدا رحم می باشند، و کمال ملایی، همه اینها حکمشان در آستانه اجراست. من باز هم از دولت ایران و دولتمردان ایران میخواهم به خود آیند و فکری به حال آنان بکنند و در واقع به صورت واقع نگرانه به این قضیه نگاه کنند و آنچنان به جان این مردم بازی نکنند و آنچنان جان و روح مردم را در واقع به صورت خیلی ساده نگاه نکنند. خداوند متعال مسئله قتل را بسیار سنگین نام میبرد که میفرماید و من قتل نفسا بغیر نفس فكأنما قتل الناس جميعا، فكأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فكأنما احیا الناس جميعا. میفرماید هر کسی را بناحق بکشد، قتل النفس بغیر نفس، کسی را میکشد در حالی که کسی را نکشته است، بدون اینکه قصاص شود کسی را بکشد، مانند این است تمام اهل زمین را کشته باشد و اگر کسی جلو قتلی را بگیرد انگار تمام اهل زمین را از مرگ حتمی نجات داده است. به همین خاطر من از تمام دلسوزان و از تمام کسانی که در واقع خیرخواه ملت ها هستند، از تمام کسانی که بی تعصب هستند و منصفانه نگاه می کنند به این قضیه نگاه کنند و به تمام سازمان هایی که در واقع ادعا می کنند جانبگیری از حقوق بشر می کنند و از حقوق بشر دفاع می کنند، درخواست می کنم که به ناله این پدر جگر سوخته را و نه فقط اینها، دیگران، این یکی که الان داریم نگاه می کنیم، کسی که این آقای خدا رحم از پروردگار می خواهم که او را مورد رحمت خود قرار دهد که 2 تا فرزند در واقع پاره تنش که جمشید دهقانی و جهانگیر دهقانی هر کدوم 27 سال، یعنی یکی جمشید 27 سالش است و جهانگیرم 28 سال است، سنی ندارند. اینایی که مثلا آمدن، یا مثلا حامد احمدی
که 32 سال بیشتر ندارد، کسی که 32 سال سن دارد، یک فرزند دارد، بالاخره زن دارد، فرزند دارد، پدر و مادر دارد، همه دارن بالاخره به این وضعیت دارن نگران هستند و یا کمال ملایی سنش 29 سال است. همه اینها شما به خود بیایید و فکری به حال آنان بکنید. اینها دزدی نکردند، اینها قتل نکردند، غارت نکردند، زنا نکردند، هیچ کاری از این کارها انجام ندادند و در پرونده اینها هیچ کدومشون پرونده قتلی چیزی به اینان نسبت داده نشده است. دیگه بر اساس چه حکمی شما میایید این حکم ظالمانه در مورد آنان در واقع صادر میکنید و آنان را بر اساس چنین حکمی در واقع میخوای اجرا کنید؟ یعنی از خدا نمیترسید؟ یعنی نمیترسید که خداوند متعال شما را مجازات کند در برابر این گناه بزرگ و این معصیت بزرگ و این ظلم بزرگی که دارید در حق این مردم روا می‌دارید؟ این جوانان کم سن و سال، این جوانان پاک، این جوانانی که از تمام معصیت و گناه و فساد برگشتند و توبه کردند و به سوی خدا آمدند و اهل دین هستند. اگر اینا اهل دین نبودند شما به آنان آنچنان بر خود نمی کردید. شما اصلا دارید انگار یک نوع کینه مخصوصی نسبت به اهل سنت دارید و مخصوصا به اهل کرد و کردستان و شما باید بدانید بالاخره هرچی بیشتر با این مردم با آنچنان رفتار کنید مطمئن باشید این مردم نسبت به شما در واقع دلخورتر می شوند، رنجورتر خواهند شد، رنجیده خاطرتر خواهند شد و هیچگاه این چیزها را فراموش نخواهند کرد و هیچگاه شما را به عنوان دوست خود و هیچگاه شما را به شما اعتماد نمی کنند، به حرفایتون اعتماد نمی کنند، به وعد و وعده هایتون اعتماد نمی کنند. نهایتا باید شما کاری کنید در واقع سابقه خود را پاک کنید و کاری کنید در جهت حسن نیت گام بردارید. شمایی که میخواهید این مردم از شما حمایت کنند و شمایی که میخواهید در تمام صحنه ها این مردم حاضر باشند و این مردم به شما رأی بدهند و این مردم حامی شما باشند، اما شما با این قساوت قلب و با این بیرحمی با آنان رفتار کنید، این چه نوع قضاوتی است و این چه نوع انتظاری است و این چه نوع رفتاری که شما میخواهید داشته باشید. حالا با ما به این صدای این پدر بزرگوار گوش کنیم ببینیم چه میفرماید. میفرماید مسلمانان جهان آه و ناله ها و فغان یک پدر جگر سوخته را بشنوید. بهرام را اعدام کردند و نگذاری شهرم را از من بگیرند. پیرمردی کرد از شهر سنندج هستم. در این روزگار سخت با دستهای پینه بسته و با عرق جبین و کار طاقت فرسا فرزندانم را شرافتمندانه و بانان حلال بزرگ کردم. بزرگترین بدبختی ما در ایران کرد بودن و داشتن مذهب سنی باشد و از همین جا تنها گناه پسران من یعنی بهرام و شهرام که در یک خانواده محترم با غرور کارگری بزرگ شدند. دفاع از ملت، از ملیت، مذهب آبا و اجدادی خود در مقابل توهین و تهدید و سرکوب افراد قانون شکن خودسر حکومت می باشد و به خاطر همین دفاع از حق شرعی و قانونی به غضب رژیم گرفتار شدند و پس از آزار و شکنجه های فراوان به زندان جهنمی رجاي شهر تبعید و در سال 91 بهرام که موقع دستگیری فقط 17 سال داشت اعدام شد و شهرام هم در حال حاضر منتظر اعدام می باشد. از داغ و مصیبت بهرام خلاص نشده بودیم و این خبر ناگوار را به مادرش به علت محبت بیکران به او نگفته بودیم که همسرم با اصرار فراوان راهی ملاقات جگرگوشه های شد که هنگام ملاقات از شهرام میپرسد پس چرا برادرت نیامده؟ شهرام جواب نداد. مأمور سنگدل رژیم میگوید مگر نمیدانی پسرت را بدار کشیدند؟ همسرم در همان لحظه دچار سکته می شود و هنگام عزیمت از بیمارستان پسر دیگرم به همراه دختر و عروسم در یک تصادف مشکوک به شدت زخمی می شوند.
در یک تصادف مشکوک. نگاه کن، یعنی این تصادفم انگار از جانب آن خون آشامان انجام گرفته و اصلا قصد داشتن این خانواده را به کلی نابود کنند. نگاه کن، در یک تصادف مشکوک به شدت زخمی می شوند که دختر و همسرم ضربه مغزی شدند که همچنان تحت درمان هستند. مصیبت پشت مصیبت. از کدامین دردهایم بگویم؟ چگونه هنوز زخمهایم التیام نیافته باید در انتظار اعدام پاره تنم پسر دیگرم شهرام باشم؟ خدایا فقط به تو پناه می آورم. آه پدران و مادران، وقتی عاشقانه به گوشه های خود نگاه می کنید، وقتی با تمام توان آنها را در آغوش می کشید، وقتی با تمام وجود ابراز محبت می کنید به بهرام از دست رفته و شهرام منتظر اعدام من داغ دیده و مادر را بالا کشیده و در حسرت فرزندش فکر کنید. وقتی با دستهای پینه بسته وطن خسته و رنجور لقمه نان حلال سر سفره و کانون گرم خانواده تان می آورید، وقتی در مراسمهای خانوادگی دور هم هستید، وقتی در عروسی دختران و پسران خود از شادی در پوست خود نمی گنجید، مادر داغ دیده و در حسرت بهرام ناکام و شهرام منتظر چوبه دار را به یاد آورید. بزرگترین تسلی قلبی من و مادرم بهرام و شهرام حس همدردی و غمخواری و حمایت شماست. مسلمانان و عزیزان، با همدلی و حمایت از ما خانواده های اعدامی با محکوم کردن و جلوگیری از اعدام های خودسرانی رژیم، مخصوصا فرزندم شهرام، نظاره‌گر بی تفاوت داغ دل مادران و چشم نگران پدران نباشید. به یاری فرزندان ما بشتابید که خود پدر و مادرید و محبت فرزند را میدانید. بگذارید تا بگریم چون ابر در بهاران که سنگ ناله خیزد روز وداع یاران. این در واقع غم و اندوه و دادخواهی یک پدر رنج دیده است که فرزند بسیار خوب خود را از دست داده توسط این احکام ظالمانه و جائرانه و اکنون فرزند دومش آنچنان در انتظار مرگ است. من در اینجا باز هم دوباره میکنم، باز هم تکرار میکنم که ای مردم ایران، که ای دولتمندان ایران، والله این کار یعنی در واقع خیر کسی در آن نیست و این کار حقیقتا به نفع هیچ کدوم نیست، به نفع شما نیست. درسته به ضرر ما اهل سنت است، اما به نفع شما هم نیست، بلکه شما کاری میکنید مردم را نسبت به خود بیشتر بدبین میکنید و خود را بیشتر از آن منفور بودنی که هستید الان منفور هستید و با این کار منفورتر خواهی شد. الان هیچ گونه محبوبیتی ندارید، ولی این کار رو بکنید بدتر منفور خواهید شد و به نفع کسی نیست چنین کاری. و من از شما میخواهم که دست نگه دارید و حداقل کاری که انجام میدهید کاری باشد پسندیده باشد، در واقع مقبول پیش خدا باشد، کاری باشد که بتوانید در واقع از آن در پیش خدا پاسخگو باشید. شما چه پاسخی به خداوند متعال میدهید که افرادی آنچنان حافظان قرآن، اهل دین، اهل عبادت داری میکشید که خداوند متعال میفرماید ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه وأعد لهم عذابا عظيما. خداوند متعال میفرماید هر کسی را بنا حق به صورت عمد کسی را بکشد، به قتل برساند، اون شخص قطعا فجزاؤه جهنم، جزا و مجازات او جهنم است، خالدا فیها، جاودانه در آن میماند، و غضب الله علیه، و خداوند متعال بر او خشم میگیرد، و اعد له عذابا عظیما، و عذاب بزرگی را برای او آماده میسازد. یعنی وقتی که در اینجا نگاه میکنید
اوصافی که برای یعنی عذابهایی که برای چنین افرادی وجود دارد شاید در قرآن دیگه نظیری نداشته باشد. کسی که به دنبال یک این همه عذاب برای کسی که مؤمنی را میکشد، مؤمنی را اعدام میکند، مؤمنی را به قتل میرساند بنا حق. همون آیه را بیان کردم که خدا فرمود مانند این است کسی را به صورت کسی را وقتی که بنا حق میکشید دقیقا مثل این است که کسی را یعنی تمام دنیا را کشته باشید. در اینجا خدا میفرماید کسی مؤمنی را عمدن بدون هیچ خطا و اشتباهی مؤمنی را به قتل میرساند فجزاؤه جهنم، مجازات او جهنم است، خالدا فیها در آن جاودانه میماند، ولعنه و خدا او را نفرین میکند، و غضب الله علیه ولعنه، این لعن یادم رفت، خدا بر او خشم میگیرد و او را مورد نفرین خود قرار میدهد و اعد له عذابا عظیما، و برای او عذاب بزرگی در واقع آماده میسازد. این 5 تا مجازات در برابر یک عمل، یک قتلی که انجام میگیرد. یک، دوباره میکنم، جهنم خدا. دوم، جاودانه در آن ماندن. سوم، خشم خدا. چهارم، لعنت و نفرین خدا. پنجم، عذاب بزرگی برای او مهیا و آماده می شود. یعنی این همه تهدید به دنبال هم که دارن قادر می شوند برای کسی که مؤمن را می کشد. من یقتل مؤمنا، یعنی او را می کشد به خاطر این که مؤمن است. اینها به خاطر هیچی کشته نمی شوند جز به خاطر این که مسلمان هستند، جز به خاطر این که اهل ایمان هستند. من از خود آنان سوال کردم و به صورت بالاخره موثق به دست من رسیده است که آیا در پرونده این مخصوصا 4 نفر چیزی الان این 4 نفری که الان در واقع زمان اعدامشان هر روز داره نزدیک می شود با توجه به چیزی که خود آنان اعلام کرده اند که امیدوار هستم آنان به خود آیند و این کار رو انجام ندهند، هیچ کدوم در پرونده هیچ کدوم از اینها چیزی به عنوان قتلی اینکه دست داشتن در قتلی چیزی داشته باشند وجود ندارد. برای اون 6 نفر قبلی اعلام کردن که آنان در کشتن 2 تا از علمای منطقه دست داشتن، در حالی که ما بیان کردیم بعضی از اون افراد 4 ماه قبل از کشته شدن اون 2 تا مامستا در واقع تو زندان بودند. 4 ماه قبل از آن، بعضی ها 2 ماه، بعضی ها 3 ماه، بعضی ها یعنی کمترینشون 40 روز قبل از آن تو زندان بودند. پس شما دارید با این کاملا واضح ترین دلیل و روشنترین دلیل است که این قضاوت ها و این دادگاهی ها بر اساس هوای نفس است. من از این دوستان سوال کردم، گفتم آیا تا شما پیش اومده، یعنی افرادی که تونستم از طریق آنان از آنان سوال کنم، آیا پیش اومده که شما در اونجا خودتون به چیزی اعتراف کنید؟ گفت بله، ما زیر شکنجه اعترافاتی کرده ایم، در حالی که ما را دست بسته، پا بسته، با باتنهای برقی ما را بردن، 20 نفر بالای سر ما قرار گرفته ایستادند و ما را با کلمات بسیار رکیک و زننده مورد خطاب قرار میدهد به عنوان اینکه با اونا میگوین چی؟ سنی سگ یا سگ سنی. با این الفاظ معذرت میخوام، یعنی اینا کلماتی بودند که دقیقا برای این جوانان اهل سنت بکار میبردند، کلمات بسیار رکیک و بسیار زننده که انسان واقعا شرم میکند از این وضعیتی که آنان بکار بردن برای این افراد که کلمات آنچنان زننده و آنچنان سنگین برای آنان بکار بردند. در نتیجه من این مطلب را میخواهم بیان کنم که در واقع این احکام با این وضعیت مشخص می شود که بر مبنای یعنی این احکامی که در حق آنان صادر شده
هیچ گونه مبنای شرعی ندارد و بر اساس بینه شرعی چیزی بر اینا ثابت نشده است. همچنان که به خود آنان گفتند به دلیل اینکه شما بر مواضع خودتون پایدار هستید و اصلا تنازلی نکرده اید، ما این احکام را صادر میکنیم. به دلیل این مطلب یعنی چی؟ یعنی چون اگر شما به حرف ما گوش کنید و آن چیزی که ما از شما میخواهیم بیان کنید، بیایید جلوی دوربین علیه خودتون و علیه مسلمانان حرفهای نادرستی را بزنید و بعد از آنم آنچه که ما میگوییم بگویید، ما بالاخره شما را آزاد خواهیم کرد. اما چون چنین چیزی نمیگویید، نه دیگه حرفی از این چیزا نیست. مثلا همون تعداد افرادی که 27 نفر قبلی که نهایتا بعد از این همه سر و صداها و بعد از این که بالاخره 3 سال و 4 سال تو زندان ماندن، نهایتا آزاد کردند بدون هیچ مدرکی. کسانی که دانشجو بودند، کسانی که اهل علم بودند، یعنی از کاردانی فوق دیپلم تا دکترا در میان اون تعداد وجود داشت که آزاد شدند و الحمدلله به خانواده کانون گرم خانواده خودشون برگشتند، در حالی که در اونجا در اعلام کردند در خبررسانی ها که ما اینا با در واقع آزادی مشروط آزاد کرده ایم، یعنی به شرط این که بالاخره دچار لغزش دیگری نشوند و این آزادی مشروط، در حالی که هیچ گونه آزادی مشروطی وجود نداره. یعنی انگار اینا گذشت کردن، روزهای ماهایی از حکم آنان بالاخره گذشت کردن، در حالی که اینا مرتکب هیچ جرمی نشده اند، تا اینکه در آنان در واقع بیایند بگوین آقا ما بر آنان منت بذارند و آنان را آزاد کنند. مرتکب جرمی نشده بودند و اصلا حکمی در مورد آنان صادر نشده بود تا زمانی که دیگه وضعیت بجایی رسید که مجبور شدن آنان را آزاد کنند. بلا تکلیف آنان را نگه داشته بودند. در همون روز که میخواستن، در همون لحظات اخیر میخواستن آنها را آزاد کنند، گفتن آقا حکم شما این است و اون حکم که شما دیگه تمام کردید، الان دیگه برید آزاد هستید. در مقابل این کارها در واقع این است که بالاخره این مطلب را به عنوان یک سوء سابقه برای آنان قرار دادند و حتما آنان را از دانشگاه که بسیاری از آنان دانشجو بودند از دانشگاه بالاخره محروم میشوند و تعداد زیادی بعضا هنوز هستند. در نتیجه این احکام ظالمانه خدا راضی نمی شود و خدا قبول نمی کند و ما هم مسلمانان هیچگاه ساکت نمی نشینیم در مقابل این ظلم ها و زورگویی هایی که شما داری می کنید و این ستم هایی که شما داری می کنید و هیچگاه در واقع آرام نمی نشینیم. شما متوجه هستید که تمام رسانه های دنیا را به لطف پروردگار پر کرده ایم. امروز تمام کانال های اهل سنت از شبکه کلیمه، شبکه نور، شبکه وصال حق، شبکه وصال فارسی، همگی خدا جزای خیرشون بدهد، این قضیه را کامل پوشش دادن میدهند و قضیه را تازه دارن بیان میکنند. وصال عربی دیشب که من خودم با آنان بالاخره مصاحبه داشتم و با من مصاحبه داشتم در وصال عربی و در اونجا هم بالاخره قضیه پوشش داده شد و حتی در وصال در کانال صفا هم اونم عربی است، کانال صفا، کانال وصال عربی و بیشتر خبرگزاری های دنیا و بیشتر بالاخره سازمان های حقوقی و سازمان های در واقع حقوق بشری و اون چیزها به تمام این جاها رسانیده شده است و به یاری پروردگار ما بیشتر از این سعی میکنیم در این مسائل اطلاع رسانی کنیم و اخبار را به گوش جهانیان برسانیم و به مردم حوالی کنیم و به مردم بفهمانیم که شما چجوری دارید با ما رفتار میکنید. شما دارید در کشورهای دیگری که در اقلیت هستید، در نهایت احترام و در نهایت کرامت و با آزادی کامل داری زندگی میکنید. در سعودی شما آزاد هستی، کسی به شما کار ندارد. در کویت شما در تمام کشورهای اهل سنت شما که وارد در مجلس هستید، در حکومت دخالت دارید و وزیر دارید، در پارلمان وجود دارید، همه این چیزا دارید، در حالی که وجود نداشته. یعنی در کویت شیعه وجود نداشته، تمام اصلا شیعه در ایران وجود نداشته، چه برسه به اینکه در دیگر جاها وجود داشته باشد. شیعه ایران قبل از شاه اسماعیل صفوی 10% ایران شاید شیعه بوده، دیگه 90% اهل سنت بودند. مگر ما علمای اهل سنت از تهران کم داریم؟
ابو زرعه رازی، ابو حاتم رازی از علمای رازی هستند، ری هستند، ری تهران، علمای بزرگ ما. مگر امام واحدی مفسر بزرگ قرآن کجاست؟ اهل سامه است. امام ابن ماجه اهل قزوین است. علمای بزرگ فراوان اهل تبریز، اهل اصفهان، اهل شیراز اینا داریم و تمام این سرزمین ها همه سنی بودند و تمام اینها در واقع بزرگترین مسجد اهل سنت در اصفهان وجود دارد که اکنون هم هنوز اسم خلفای راشدین بر روی آن هست که شما اومدید آن را اون حکاکی شده ها را دارید یواش یواش کمرنگ کرده اید و بالاخره آثاری از آنان میخوای باقی نماند. شما همتون سنی بوده اید و سنی زاده بوده اید و الان شما دارید عقبگرد کرده اید و دنبال راه ابو لؤلؤ مجوسی و عبدالله ابن سبای یهودی و عبدالله ابن سلول افتاده اید و فعلا منتظر دجال هم هستید که اسمش را مهدی گذاشته اید. یک آدم خونریز دجالی که در سنت نامش آمده و به عنوان یک خونریزی است. این راه شما در واقع شما دارید بیراه می روید و شما باید براه درست خودتون براه اصل راه درستی که آمده اید به آن برگردید. شما سنی بوده اید، 90% ایران سنی بودند، 10% شاید اهل تشیع در آن وجود داشته باشد و در کل دنیا اگر نگاه کنید 10% هم نیستید، 5% هم نیستید. در نتیجه ولی با وجود این تونستید در تمام کشورها فتنه را بیاندازید و در عین حال در همه جا بالاخره برای خودتون آزادی هستید، آزاد هستید، ولی قلدری میکنید. ولی شما اجازه نمیدهید اهل سنت در کنار شما زندگی کند، در کنار شما آرام باشد. اهل سنت در آرام نشستند، در کنار شما باز هم رهایشان نمی کنید و آنچنان دارید با آنان برخورد می کنید، با آهن و آتش با آنان برخورد می کنید. این خدا راضی نمی شود از این وضعیت و خدا قبول نمی کند و ما هم اهل سنت هیچگاه ساکت نمی نشینیم و اگر الان در این شبکه ها داریم به صورت بالاخره مستمر داریم فعالیت میکنیم، برای فردا با شبکه های بیشتری داریم کار خواهیم کرد، عمل شروع میکنیم همچنان که دیدید و خواهید دید و ما بالاخره از مرگ باکی نداریم و ما دیگه از جان خود گذشته ایم. وقتی که ما آمده ایم آنچنان داریم کار میکنیم و شما را باز هم میشناسیم، دلیل بر این است دیگه برای ما زندگی کردن معنی نداره برای ما. یعنی اون زندگی که همراه با ذلت باشد، همراه با خالی باشد ما نمیخواهیم، ما عزت را میخواهیم. همچنان که امام شافعی رحمه الله میفرماید همتی همت الملوک و نفسی نفس حر ترى المذلة كفرا، ترى المذلة كفرا، بل گاهی مذلت با کفر تبدیل می شود. می فرماید همت من همت پادشاهان است و نفس من نفس یک انسان آزاده است که ذلت و خاری را کفر می داند. یعنی ذلت و خاری در برابر ستمکاران و ظالمان کفر می داند و حاضر به قبول ذلت نیست. ما هم همین کار رو داریم میکنیم. در نتیجه شما باید اگر شما کار درستی انجام بدهید مطمئن باشید ما خودمون هستیم که در واقع در مقابل اون خوبی های شما در واقع خوبی های شما را در جای خود میشناسیم و در واقع خوبی هایی که شما اگر انجام بدهید در حق ما هیچگاه ما فراموش نمی کنیم. ما سفله نیستیم، ما نمک نشناس نیستیم، ما کسی هستیم اگر ابلیس هم حق را بگوید قبول میکنیم. ما کسانی هستیم پیرو سنت رسول خدا صلی الله علیه و سلم که ابلیس یک بار حرف درستی را زد، رسول خدا فرمود صدق، گفت ابلیس درست گفته و هو کذوب، اگرچه بسیار دروغگوست اما این حرفش درست است. هنگامی که امام ابو هریره رضای خدا بر او باد به عنوان مأمور صدقه فطری اهل مسلمانان گماشته شده بود به عنوان مسئول آن و از آن نگهداری میکرد، یک روز شیطان در شکل یک انسان فقیر
وارد شد و شروع کرد به بردن مقداری از اون فطریه هایی که جمع شده بود. ابو هریره متوجه شد، گفت چیکار میکنی؟ گفت من یک آدم فقیری هستم، دارای عیال و خانواده هستم و کسی بالاخره میخوام کسی مقداری از این ببرم. ابو هریره گفت حالا که اینجوری اشکال ندارد و رهایش کرد. دوباره بار دوم برگشت، دیگه امام ابو هریره گفت این دفعه دیگه نمیپذیرم و تو را به رسول خدا صلی الله علیه و سلم تحویل میدهم. اونم گفت من حقیقتا عیال دارم، فقیر هستم، محتاج هستم، این دفعه بالاخره منو آزاد کن، منو رها کن، بعد دیگر بر نمیگردم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فردا ابو هریره برای نماز صبح وارد مسجد شد و رسول خدا صلی الله علیه و سلم به ابو هریره فرمود یا ابا هریره ما فعل اسیرک البارحه. فرمود ای ابو هریره دیشب اسیرت چیکار کرد؟ گفت اسیرم آمد و گفت دیگه من فقیر و محتاج هستم، این بار دیگه بر نمیگردم بعد دیگر و مزاحم نمیشم. رسول خدا فرمود صلی الله علیه و سلم دروغ میگوید، باز هم برمیگردد. دیگر رسول خدا اونجا بیان نکرد این چه کسی بوده. بعدا بعد سوم که برگشت اون شب دیگه ابو هریره فرمود این دفعه دیگه رهایت نمی کنم، حتما میبرم جلوی رسول خدا صلی الله علیه و سلم. اون من گفت نخیر، من یک چیزی به شما میگویم، دیگه شیطان میداند نقطه ضعف های انسان را میداند. امام ابو هریره ضعفش در این بود، در طلب علم بود، یعنی بسیار در واقع ضعف نیست، این یک نشانه حرص حق طلبی است که در وجود او بود. میدانست که ابو هریره بسیار حریص است برای کسب علم و برای کسب علم شرعی. این بود که ابو هریره گفت من یک چیزی به شما یاد میدهم که دیگه این دفعه رهایم کن. گفت چه چیزی؟ گفت هرگاه رفتی شبانه میخواستی به بستر خوابت بروید و بخوابید، این آیت الکرسی را بخوان، الله لا اله الا هو الحی القیوم را بخوان. دیگه اون شب تا صبح از خداوند متعال تو را از شیطان محافظت میکند.